خواستم این را یاددهانی بکنم که پیروان قرآن متوجه ازی باشن و این نسخه را تحریم بکنن و این را استعمال نکنن. کتابی در لس آنجلس چاپ شده به نام قرآن آخرین کتاب آسمانی. این نام از این کتاب است و کتاب پشتی سرخ داره و در اینجا قرآن کریم هم متن عربی ازی است و هم ترجمه فارسی ازی است. در زیر عنوان کتاب نوشته شده که تنها ترجمه تایید شده فارسی با متن عربی از نسخه انگلیسی دکتر رشاد خلیفه توسط بهروز مفیدی شیرازی. من نمی‌فهم که بهروز مفیدی چقدر این نام مستعار است، این نام حقیقی است، مگر رشاد خلیفه یک شخص منحرفی بود که او کشته شده و او البته در یک نسخه کتابی که در مورد قرآن کریم نوشته بود و او یک تیزی داشت که مسائل پدیده های عددی قرآن، ارقامی که در قرآن است، مثلا شماره های آیات قرآن، شماره های حروف قرآن، شماره های اسم جلاله در قرآن، تمام از این حساب ها به عدد 19 که پیش از او یک عدد مقدس است و او عدد تعداد حروف بسم الله الرحمن الرحیم است، به این قابل تقسیم است و این فقط یک کد ریاضی را میخواست که او دلیل اعجاز قرآن نشان بده و این مجموعه اعداد و ارقام به عدد 19 قابل تقسیم است و او پیدا کرده بود که تعداد آیات قرآن کریم که 2000 به نزد از او یک تعدادی بود که او 2 آیت اضافگی میکرد از این که تقسیم شود برای عدد 19 و البته ما مثل که پیشتر عرض کردم که در مورد تعداد آیت اختلافات موجود است. تا او 6200 طرف اجماع و اتفاق علماست که 6200 آیت است، مگر بالاتر از او که او 204 است یا 214 است یا 219 است یا 25 است 36 است، او بعد از 6200 اختلافات بین علما موجود است. اینا یک عددی را انتخاب کرده بودند که در او عدد 19 قابل تقسیم نمی بود، اگر 2 آیت حذف می شد باز او قابل تقسیم می شد و این جرأت کرده بود به دلیل از این که در وقت تدوین قرآن، او را ما بازدمو بحث تدوین قرآن ذکر می کنم که در مورد 2 آیتی که در آخر سوره توبه است یا سوره براءت که او این قول خداوند است که بسم الله الرحمن الرحیم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی الله لا اله الا هو علیه توکلت وهو رب العرش العظیم. این 2 آیت است که در اخیر توبه است و به این سوره توبه البته 129 آیت میشه. این رشاد خلیفه و این مترجمش و به این کتابی که در لس آنجلس چاپ شده از طرف انتشارات تسلیم شدگان متحده بین المللی لس آنجلس یا یونایتد سابمیترز اینترنشنال، به این نام کدام مطبعه کدام مؤسسه است که اونا میگن این کتاب به اونجا چاپ شده و این نوع تجاوز و این نوع جنایت بزرگی در حق قرآن اینا مرتکب شدن که این 2 آیت کریمه را به خاطر از اینکه امی عدد 19 قابل تقسیم شد و مجموعه آیات این را از قرآن، امی قرآنی که در این کتاب چاپ شده این را حذف کردن و سوره توبه در کتاب از اینا 127 آیت است در حالی که اصلا 129 آیت است. البته این کتاب یا این چیزی که نشر شده امی کتابی که به نام قرآن آخرین کتاب آسمانی با پشتی سرخ با اصل قرآن و با ترجمه فارسی در لس آنجلس، این کتاب از طرف تمام مسلمانای جهان قابل تحریم است، قابل تقبیح، قابل از بین بردن است و این در این کتاب نمونه یک جنایت بزرگ به اینجا دیده میشه که او حذف
این 2 آیت کامل قرآن کریم از آخر سوره توبه است. در حالی که در مورد قرآن کریم شما کلمه یا یک حرف این بسیار زیاد است، مگر از ابتدای نزول قرآن حتی در مورد شکل بعضی از حروف در نگارش قرآن شما میبینید که بعضی از کلمات نوشتهش در بین قرآن کریم مطابق قواعد املای امروز نیست. مثلا صلات که ما نوشته میکنیم در عربی امروز صاد لام الف ت نوشته میکنیم، ت مربوط یعنی ت خرد، مگر در قرآن کریم شما میبینید که صلات سر واو نه، صاد لام واو سر واو یک الف مکسوره و ت مربوط نوشته میشه. و بعضی از کلمات مثل رحمت، نعمت، اینا اصلا به املای عربی به ت خرد نوشته میشه و ت گردک که ما میگیم. اما در قرآن کریم در بعضی از آیات این کلمه رحمت مثلا به ت دراز مثل که ما در فارسی نوشته میکنیم اقسم نوشته شده. و همین چون در امون نگارشی که در وقت خود حضرت رسول کریم صلی الله علیه و آله به می شکل نوشته شده بود و هر کاتب وحی که ایره نوشته میکرد به حضرت رسول را نشان میداد و حضرت رسول صلی الله علیه و آله منظور میفرمودن. از او وقت تا به در 1400 سال یک کسی جرأت نکرد که شکل نوشته همی یک حرف را از ت دراز به ت مربوط بسازد با قاعده. یا مثلا که رحمان اصلا املایش ر و ح میم و الف و نون میشه، مگر در قرآن شما میبینید که رحمان ر ح میم نون به سر میم یک الف مکسوره خرد الفک نوشته میشه. این را کس در 1400 سال امی جرأتی تغییری امین و یک نوشته یک کلمه را نتانستند. این آقا پیدا میشه در این وقت 2 آیت را یکدم از بین قرآن میکشه و میگه که این زیاد شده بود، این را پسان ابوبکر و عمر این را داخل کرده، از خود داخل کرده و این در بین قرآن نیست. این کلمه باطل است و این را باعث یک جنایت ما در این صحبت ما ثبت میکنم و از تمام شنونده ها و بیننده های عزیز خود خواهش میکنم که این کتاب را تحریم بکنن و این کتاب را نگیرن و این را نخوانن. بله. بعد از این خصوصیت و البته یک سلسله گفتاری در مورد تحریف در بعضی از آثار برخی از علمای ما، مخصوصا علمای برادران اهل تشیع، ادعا شده بعضی از این علما که در قرآن کریم نامای بعضی از امامان مذهب تشیع ذکر شده بود و مخصوصا در مقام حضرت امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی الله عنه در راجع به اونا آیاتی بوده و این در وقت تدوین قرآن کریم این حذف شده و این یک تحریف است که در قرآن کریم وارد شده. و این گفتار یک سلسله از تفاسیر اهل سنت هم از قول از اینا و ای که تحریف در قرآن کریم وارد شده اینا ذکر کردن، مگر تحقیقات اخیری که و اخیر هم نیست، از اول علمای بسیار بزرگی در هم از اهل تسنن و هم از اهل تشیع تحقیقات بسیار با ارزش و مهمی کردن و اونا به این نتیجه رسیدن که این عدم تحریف و تحریف ناپذیری یک خصوصیت قرآن کریم است و اونا ثابت کردن که همین قرآنی که ما امروز در دست داریم این عین همون کتابی است که به حضرت رسول کریم صلی الله علیه و سلم نازل شده و این در وقت حضرت ابوبکر و حضرت عثمان تدوین شده و هیچ تحریف و تغییری در قرآن وارد نشده. و این مطلب است که این یک عده از علمای محقق اهل سنت و یک عده از علمای محقق اهل تشیع کلشان به این اتفاق دارند که در قرآن کریم هیچ تحریف و حذف و زیادتی واقع نشده و این مطلب را شنونده ها و بیننده های عزیز ما میتونن در کتابی که به نام قرآن پژوهی یک نویسنده از برادران ایرانی ما به نام آقای بهاءالدین خرمشاهی کتابی را جمع کردن که در این کتاب 70 بحث و تحقیق و مقاله راجع به قرآن